بسم الله الرحمن الرحیم. خوش آمدید به سلسله ویدیوهای فارماکولوژی کلینیکی و ویدیوی ما امروز در مورد اوپیات آنالژیک است، یعنی دواهای ضد درد که منشأ اوپیات یا مواد مخدر دارن یا نارکوتیک هستند. آنالژیک شما میفهمین که ضد درد معنا میده. اول بیاین پین یا درد را تعریف کنیم. میگن یک احساس نامطبوعی است که میتونه اکیوت و یا هم کرونیک باشه. پس یک احساس نامطبوع که به انسان پیش میشه اون را درد میگن و این میتونه اکیوت باشه. اکیوت شما میفهمین یعنی به شکل حاد به وجود بیه، آنن به وجود بیه و مدت کم دوام کنه، دوباره از بین بره. و میتونه کرونیک باشه یعنی یک درد دوامدار باشه که با چند ماه چند هفته دوام کنه. درد میگن نتیجه یک پروسه مغلق کیمیاوی و عصبی است، یعنی اعصاب و همچنان مواد کیمیاوی در به وجود آمدن درد رول دارند. ای که کدام اعصاب و کدام مواد کیمیاوی در اسلاید های بعدی صحبت میکنیم. و همین پروسه میتونه که در PNS رخ بده و میتونه که در داخل خود CNS رخ بده. پس ما شما از این گفته میتونیم که دواهایی که استفاده میکنیم یا در PNS یا در پرفرال نروس سیستم عمل میکنن یا ای که در خود CNS عمل میکنن. اما باید داشته باشین که تمام موضوعاتی که از PNS گرفته میشن، یعنی تمام آخذه های حسی که PNS میگیره او را تمامش میفرسته به CNS، یعنی محل تحلیل تمام موضوعات CNS است به شمول درد. دو نوع درد داریم، یکی نوسپتیو پین و دیگر نیوروپاتیک پین. نوسپتیو پین ما شما یعنی دردزا کدام عاملی که باعث درد میشه در عصب مشکل نیست، فقط امون ناحیه درد پیدا میکنه. فرض مثال دستتان به یک سطح برخورد میکنه به شکل میخانیکی، همین برخورد توسط آخذه های حسی که دندروید هستند حس میشه و پیام انتقال میتن به نخاع و در نخاع یا ای که در خود دماغ امی حس میشه که دست به یک سطح برخورد کرد و یک احساس نامطبوع به وجود آمد که میره درد میگن. در این حالت نسج دخیل بود در به وجود آمدن درد، خود عصب جور تیار بود، عصب کدام مشکل نداشت. کی گونه دردها را ما شما توسط دواهای NSAID یا نان استرویدال آنتی انفلاماتوری دراگز تداوی کرده میتونیم که این دواها را سابق به نام دواهای غیر نارکوتیک یاد میکردن، یعنی دواهایی که در ترکیب خود مواد مخدر ندارند، اما حال دواهایی هستند که نان استرویدال یعنی استروید نیستن، آنتی انفلاماتوری ضد التهاب هستند، دواهایی که نه استروید هستند و ضد التهاب هستند. فرض مثال درد متوسط یا درد کمی که ناشی از آرترایتیک پین موجود میاد یا امو درد مفاصل که در اوج عصب مشکل نداره، فقط در مفاصل التهاب به وجود آمده و امو التهاب که یک کیمیکال پروسس ما شما گفته بودیم که ناشی از نیورو و کیمیکال است که در التهاب کیمیکال رول داره. امو کیمیکال پروسس یا امو التهاب باعث ایجاد یک سنسیشن به خود دندروید ها میشه که امو را من حیث درد قبول میکنه و ما شما او را یک درد حساب میکنیم. تایپ دومش نیوروپاتیک است، یعنی ببینین از نامش مهم است، نیورو یعنی عصب و پاتیک یعنی دیزیز، یعنی مشکل در خود عصب است، عصب مشکل پیدا کرده که در این حالت باز اوپیات ها مفیدتر هستند. NSAID در این حالت مفید نیست، در این حالت اوپیات ها مفیدتر هستند. همچنان از ترایسیکلیک آنتی دپرسانت ها و SNRI میشه هم استفاده کرد، چون اینا از جذب دوباره نورپینفرین و سروتونین جلوگیری میکنن و جذب دوباره نورپینفرین وقت صورت نگیره نورپینفرین بیشتر شود تاثیرات ضد درد داره که در ویدیوهای قبلی ما روش صحبت کردیم. فرض مثال TCA را در فایبرومایالژیا استفاده میکنن که یک درد عضلاتی است که در افراد با دیابت به وجود میآید و مثالش گفته میتونیم که degeneration of nerves، تخریب خود اعصاب در مریضان دیابت. در مریضان دیابت یک از اختلالات دیابت همی است که عصب تخریب میشه که بعضی ها رول گلوکوز دو دخیل میدانند، یعنی همی گلوکوز بلند خون باعث میشه که عصب تخریب شود
و وقتی عصب تخریب شود همین به نام یک نیوروپاتی ایجاد میکنن که همین یک درد ایجاد میکنه که دردش مربوط به نوسیپتیو نیست، یعنی کدام کیمیکال نیست، فقط خود عصب مشکل داره. در این حالت اگر انسید برش تجویز کنین مفید نمیشه واقع، چون انسید فقط از التهاب جلوگیری میکنه. باز انشاءالله در ویدیوهای التهاب رویش صحبت خواهد کردیم. و اما اوپیاد اگر بتین، اوپیاد خودش از سنسیشن درد جلوگیری میکنه. ای که به کدام مکانیزم در اسلاید های بعدی مطالعه خواهد کردیم. اوپیادها چی هستند؟ اوپیاد از نامش معلوم است مواد مخدر هستند و یا به شکل خود نارکوتیک گفته میشن که اینا انواع مختلف دارن، اما چون تمامشان یک منشأ دارن و یک نوعیت یک فعالیت دارن، از این لحاظ تحت نام اوپیاد مطالعه میشن. اوپیاد ها میتونه که نیچرال باشه یا طبیعی باشن، یعنی در خود طبیعت بدون دستکاری موجود باشن. میتونه سمی سنتتیک باشن، یعنی کم طبیعت باشه، باز امور گرفته باشن در لابراتوار یک تغییر و تبدیل درش آورده باشن و بعد از او من حیث دوا استفاده شوند. یا هم سنتتیک باشه، یا ای که مکملا صنعتی باشن، مکملا توسط خود افراد ساخته شده باشن، یعنی اینا رفتن امو نیچرال اوپیاد ساختمانش مطالعه کردن، بعد از اون مشابه به او اما با عوارض جانبی کمتر یک دوا ساختن، اونمون میگن یک اوپیاد سنتتیک یا صنعتی. و اینا همشان تاثیرات مشابه مورفین ایجاد میکنن که مورفین هم یک اوپیاد است که آنالوگ ای گروپ است، یعنی تمام اوپیادها مشابه به مورفین هستند. امو سرکتهشان یا امو نفر اصلی اوپیادها مورفین است. و امی اوپیادها نظر به ساختمان کیمیاویشان تقسیم بندی شدن که به می دلیل از لحاظ کلینیکی مهم است تا که شما بفهمین کدام اوپیاد است. و به خاطر چی مهم است؟ چون وقت تجویز میکنین یا وقت کدام نفر گرفته می باشه از اوپیاد، شما تفکیک کرده بتانین که کدام اوپیاد است و با کدام اوپیاد میشه که تاثیراتش برطرف ساخت یا با کدام دوا میشه که کار کرد. اوپیادها به رسپتورهای مشخص خود وصل میشن که به نام اسپسیفیک اوپیاد رسپتور یاد میشن، یعنی رسپتورهای مشخصشان است که در CNS و در بعض نواحی دیگر موقعیت دارند و اینا تاثیرات اندوجینیوس پپتاید نیوروترانسمیتر را تقلید میکنن. یعنی ما و شما در وجود خود نارکوتیک های طبیعی داریم، یعنی کشنده های درد طبیعی که بعضا ما و شما احساس درد میکنیم بدون از اینکه کدام دوا بگیریم درد ما کمتر میشه، که امو کار توسط اندوجینیوس پپتاید نیوروترانسمیتر ها میشن، یعنی نیوروترانسمیتر هایی که داخل المنشا هستن و از لحاظ کیمیاوی هم پپتاید هستن، یعنی از امو امینو اسیدها ساخته شدن. کمی اوپیادها تاثیرات امی اندوجینیوس پپتاید نیوروترانسمیتر تقلید میکنن. رسپتورشان جداگانه است فقط و امی اندوجینیوس پپتاید نیوروترانسمیتر ها هم از مو رسپتور استفاده میکنن، اوپیادها هم از مو رسپتور استفاده میکنن. و اوپیادها یک رنج وسیعی از فعالیت ها دارن، یعنی یک تاثیر وسیع دارن، میشه که تاثیرات وسیع داشته باشن که مطالعه خواهد کردیم. اما استفاده ابتداییش و عمدهش در کم ساختن انتنس پین است، یعنی وقتی یک درد شدید وجود می داشته باشه که او درد نیوروپاتیک باشه، شما به خاطر تداویش از اوپیادها استفاده کرده میتونین وقتی که راه دیگه نباشه. خب امی اندوجینیوس پپتاید نیوروترانسمیترها کدام ها هستند؟ ما و شما در وجود خود 3 نیوروترانسمیتر داخل المنشای پپتایدی داریم که به شکل خود به خودی بدون از اینکه توسط دوا متاثر شوند یا کدام فاکتور دیگه وجود داشته باشند به شکل خود به خودی و فیزیولوژیک افراز میشن و در از بین بردن یا کاهش دادن درد رول دارن که اینا اندورفین، انکفالینز و داینورفین هستند که اینا میرن به رسپتورهای اوپیاد وصل میشن، در نتیجهش درد کاهش پیدا میکنه و اگر اوپیاد تجویز شود باز هم از طریق رسپتورهای اوپیاد درد کاهش پیدا میکنه. اما طبعا افیکاسی یا افکتیونس اوپیادها بیشتر است نظر به اندورفین ها.
خب اوپیاد رسپتورها کدام ها هستند؟ ما در مجموع 3 رسپتور عمده اوپیاد داریم. البته امکان داره رسپتورهای دیگه هم وجود داشته باشند، اما 3 رسپتورش بسیار مهم هستند. رسپتور مو پرایمری آنالژیک پراپرتیز دارن، یعنی امو خاصیت ضد درد ابتدایی را از طریق رسپتور مو ما به دست میاریم و از لحاظ فارماکولوژی به ما شما می رسپتور بسیار مهمه، چون ما شما دوایی که میدیم بالای رسپتور مو عمل میکنه که این رسپتور میتونه دردی که ناشی از حرارت به وجود میاد، مثلا سوختگی، دردی که از ناشی از یک حالت مکانیکی به وجود میاد، فرض مثال صدمه به یک حالت، و دردی که ناشی از یک کیمیکال سابستنس، فرض مثال یک التهاب به وجود میاد، او دردها را از این طریق ما شما نحیه کرده میتونیم. کاپا رسپتور دومی ما شماست که بیشتر متبارز است در دورسال هارون سپاینال کورد، چون شما میفهمین که سپاینال کورد یک دورسال هارون داره، یکی ونترال هارون. در دورسال هارون که بیشتر سنسیتیو است، یعنی مو سنسوری است، کاپا موقعیت داره که وقت همی کاپا تنبیه شوه یک حالت آنالژیک به وجود میاد و همو درد انتقال پیدا نمیکنه که این هم بیشتر متبارز است با کیمیکال و ترمال نوسیپیشن، یعنی دردزای هایی که ترمال و کیمیکال باشند و میکانیکال چندان متاثر نیست این ناحیه. رسپتور سومی دلتا است. رسپتور دلتا بیشتر مربوط میشه به انکیفالینز که انکیفالین وقتی افراز میشن در پریفری یا در محیط، در سنترال نی، بالای رسپتور دلتا وصل میشن و امو درد کاهش میدن. فرض مثال اگر دستتان در یک جای میخوره، فقط 2-3 ثانیه، 2 دقیقه، 3 دقیقه، 4 دقیقه نظر به ضربه درد میکنه، بعد از اون درد راحت میشه که رول انکفالین در اینجا متبارز است که همون انکفالین میره و آخذه دلتا را تنبیه میکنه که در ناشی از همون درد کاهش پیدا میکنه. اوپیات رسپتورها از لحاظ فارماکودینامیک چی هستند؟ اینا جی پروتین کپالت هستند، یعنی با پروتین جی وصل شدن که تمامشان جی آی هستند، یعنی انهبیتوری هستند که شما میفهمین که جی آی یعنی انهبیتوری، وقت وصل شون پیام انتقال نمیکنه. فرض مثال دستتان در جای تصادم کرد، امو دندرایت ها ای را گرفتن، پیام انتقال میتن به نخا. در نخا پیام باید ساینپ شوه و امو انتقال کنه تا ای که تحلیل شوه. اما اگر امی جی آی پروتین باشه و فرض مثال مو رسپتور باشه، با ای اگر انکفالین و یا ای که کدام اوپیاد وصل شوه، جی آی از انهبیت میکنه، در پیام همیجا انهبیت میشه، پیام دمیجا از بین میره، پیام انتقال نمیکنه. چرا؟ چون جی آی پروتین است و انهبیت میشه. اما میکانیزمش همی است که ادرینال سیکلاس کاهش پیدا میکنه، ناشی از امو پروتین هایی که وجود دارن فاسفوریلیت نمیشن و پیام انتقال نمیکنه، هر چیزی که حالا پیام بود. اما این رسپتورها تفاوتی که دارن است که تنها جی پروتین نیستن، در این زمان که جی پروتین هستن با یک آیون چینل هم وصل شدن، یعنی هم جی پروتین کپلت هستن هم آیون کپلت هستن، دو کار همزمان انجام میدن که در آیون کپل امکان داره یکی از دو حالت زایل داشته باشن، یا ای که افلوکس پتاسیم زیاد کنن، یعنی پتاسیم از حجره خارج کنن. پتاسیم وقتی از حجره خارج شد، حجره هایپر پولارایز میشه. وقتی حجره هایپر پولارایز شد، فرض مثال پیام امیجا آمد و حجره بعدی هایپر پولارایز شده، پیام فرستاده میشه اما حجره پیام نمیگیره، چون حجره هایپر پولارایز شده مقابل تنبیه عادی کار نمیکنه. کمی را میگن که تریشولد درد بلند بردن، یعنی حال باید درد قویتر شوه، شدیدتر شوه تا اینکه یک تنبیه قویتر ایجاد کنه تا همی حجره هایپرپولارایز شده را تنبیه کنه. فرض مثال در حالت عادی توسط یک انگشت زدن هم درد احساس میشد، اما وقتی همی حجره هایپرپولارایز شوه
باید مشت زده شود تا که حجره تنبیه شود. یعنی باید همو تریشولد درد یا همو نقطه‌ای که درد به وجود میآید او بلند بره، درد باید شدیدتر شود تا که بتونه می حجره را تنبیه بسازه. مکانیزم دومی است که در خود پریسایناپتیک نیورون کلسیم انفلکسش کاهش میتن. چون شما میفهمین وقتی که نیوروترانسمیتر در پریسایناپتیک نیورون ذخیره شد باید کلسیم داخل بیاید، همون کلسیم دیپندنت چینل باز شود، کلسیم داخل بیاید و بار از او اکسوسایتوز نیوروترانسمیتر صورت میگیره. اما همین اوپیاد ریسپتورها وقتی در پریسایناپتیک نیورون وجود داشته باشند و اوپیاد و یا ای که یک اندوجینس پپتاید نیوروترانسمیتر به وصل میشه، دخول کلسیم به حجره پریسایناپتیک کاهش میده. وقتی کلسیم کمتر کاهش شد همون نیوروترانسمیتر کمتر افراز میشه که نیوروترانسمیتر درد سابستانس پی است. یعنی برای درد نیوروترانسمیتری که درد انتقال میده، امو حیثیت درد انتقال میده سابستانس پی است که در نخا به شکل حسی امی سابستانس پی با هم دیگر ساینپس میکنن تا که درد حیثیتش انتقال پیدا کنه. اما وقتی که امی اوپیاد ریسپتورها فعال شده باشن، حجره پریسایناپتیکی که پی سابستانس افراز میکنه، فرض مثال حجره اولی درد حس کرد آورد و حجره دومی باید بته همین پیام انتقال بته از طریق ساینپس و دیجا باید پی سابستانس افراز کنه. اما دیجا یک ریسپتور اوپیاد وجود داره و ما شما به مریض اوپیاد دادیم یا ای که همون خود اندوجینس پپتاید نیوروترانسمیترها افراز شدن و به اینجا وصل شدن به حجره پریسایناپتیک و دخول کلسیم کاهش دادن. وقتی دخول کلسیم کاهش دادن در نتیجه همین پی سابستانسی که ساخته شده در داخل حجره و پیام آماده است، پیام باید به حجره بعدی بره اما راه باز نمیشه، دروازه باز نمیشه به نفر تا اینکه پیام انتقال کنه. در نتیجه پیام دمیشه از بین میره، شخص خبر نمیشه که درد داشتم، یک احساس نامطبوع به شخص خبر نمیشه. چرا؟ چون پیام قطع شد. در شما ببینین از طریق حجره پریسایناپتیک نیورون اگه باشه، ببینین اوپیاد ریسپتور جدا وجود داره، در ناحیه خود وجود داره. وقتی که اوپیاد میای به وصل میشه یا اینکه یک انکفالین، اندورفین یا دیسنورفین به وصل میشه، دخول کلسیم به حجره پریسایناپتیک کاهش میده. وقتی کاهش پیدا کرد، اکسوسایتوز پی سابستانس یا هر نیوروترانسمیتر تنبیهی دیگه، فرض مثال گلوتامات، کاهش پیدا میکنه. در نتیجه تنبیه حجره پست سایناپتیک صورت نمیگیره. چرا؟ چون نیوروترانسمیتر افراز نشد و بین شکل اونایی که باعث ایفلکس یا خارج شدن پتاسیم میشن، ببینین یک اوپیاد ریسپتور است بین شکل بازم یک اوپیاد یا اندوجینس پپتاید نیوروترانسمیتر به وصل میشه و باعث میشه که چینل پتاسیم بیشتر باشه. ببینید یک علامه مثبت است، یعنی بیشتر باز میکنه. در نتیجه پتاسیم بیشتر خارج میشه. وقتی پتاسیم بیشتر خارج شد، حجره هایپر پولارایز میشه. حالا می گلوتاماتی که به حجره می وصل میشه باید به تریشولد برسه، باید همون حالتش زیادتر شود. چون فرض مثال در حالت نرمال حجره در پتانسیل منفی 90 وجود داشت، اما وقتی چینل پتاسیم باز شد و پتاسیم خارج شد، حال حجره قرار داره در منفی 200. پس حال باید گلوتامات به اندازه بیاید تا که پتانسیل منفی 200 دوباره به طرف اکشن پتانسیل برده بتونه، یعنی تریشولد بلند رفت. پس همو تنبیه کننده هم باید بالا بره تا که تنبیه به وجود بیاره. تنبیه های کوچک به وجود نمیاره. مثال شپاز هم میتیم، شما دستتان امرای یک انگشت میزنین، احساس درد میکنین. اگمی حجراتی که درد انتقال میتن پتاسیم افلکس دیشان صورت بگیره، یعنی حجرات هایپرپولارایز شوند، با انگشت زدن دیگه درد حس نمیکنین، باید مشت بزنین تا که درد حس کنین. اینجا تقسیم بندی کردن نیچرال یا اونایی که طبیعی مواد مخدر هستن یا اوپیاد هستن. مورفین است که ما شما گفتیم آنالوگ یا پروتوتایپ این خاندان است و دیگه‌ش هم کودین است
که کودین هم میخوام در اینجا معلومات بگویم که کودین یک اوپیادی است که وقتی از طریق اورال تطبیق میشه یا به شکل سیروپ یا شربت گرفته میشه 90% از این توسط کبد به فرست پاس متابولیسم تخریب میشه. شما از فارماکوکینتیک به یاد دارین که ما فرست پاس متابولیسم داشتیم و اونایی که دواهایی که از طریق اورال تطبیق میشن بعد از اینکه از پورتالوین عبور میکنن به کبد میرن در کبد تخریب میشن و بعضی دواها بیشتر تخریب میشن، بعضی دواها اصلا تخریب نمیشن. کودین از جمله دواهایی است که 90% تخریب میشه و فقط 10%ش باقی میمانه. به می دلیل مورفین در سرفه های خشک توصیه میکنن. فرض مثال یک نفر عملیات میشه، بطنش 10-12 کوک خورده و این سرفه پیدا میکنه ناشی از هر دلیلی که هست. حالا اگه این سرفه کنه خب کوک های عملیاتش باز میشه. پس دکترها به خاطر از اینکه این سرفه خشک داره اول از دواهای دیگه استفاده میکنن. اگه او دواها در کاهش سرفه رول نداشت باز میشه از کودین که یک مواد مخدر است یا یک اوپیاد است به خاطر کاهش سرفهش استفاده کنن. سیمی سنتتیک ما شما باز هم گفتیم که اونایی هستن که از ترکیب طبیعی همراه با صنعتی ساخته شدن و سنتتیک به او اوپیادهای گفته میشه که کاملا صنعتی هستند، در لابراتوارها ساخته شدن و اصلا مورفین و یا کودین در ترکیب آنها وجود نداره. که در اینجا ما میخوایم تاپندادول و ترامادول براتون معرفی کنم. اینا تمامشان میوریسپتور اگونیست هستن. بالای میوریسپتور در CNS وصل میشن و امو حجرات یا هایپرپولارایز میسازن یا ای که از دخول کلسیم جلوگیری میکنن. در مجموع مکانیزم تمام از اینا مشابه است، فقط استفادهشان نظر به شخص و نظر به تاریخچه فرد فرق میکنه. فرض مثال مورفین و کودین هر دویشان به این شکل عمل میکنن، اما کودین به خاطر سرفه ها تطبیق میشه و مورفین یک آنالژیک بسیار قوی است که به دردهای شدید فرض مثال دردهای عملیاتی تطبیق میشه و به این شکل ترامادول و تاپندادول هم همین شکل هستن و تفاوتی که ترامادول داره این است که توسط انزایم های کبد متابولیزم میشه و به یک اکتیو متابولیت تبدیل میشه. کمی اکتیو متابولیت ترامادول خاصیت ضعیف ناحیه کردن اخذ دوباره نورپینفرین و سروتونین داره، یعنی یک خاصیت ضعیف مشابه به ترایسیکلیک آنتی دپرسانت ها دارن. پس میشه که در دپرشن هم اینا مفید باشن. البته اکتیو متابولیتی که ناشی از متابولیسم ابتدایی ترامادول وجود میاد. خب اوپیاد اگونیست ها دواهایی که بالای آخذ اوپیاد وصل میشن و خاصیت اگونیستیک دارن، یعنی باعث تنبیه آخذه میشن و ریسپانس با وجود میارن که ریسپانس همو یا نهی آخذ است یا هایپرپولار ساختن آخذ است یا اینکه کاهش کلسیم است. اول روی مورفین صحبت میکنیم چون این پروتوتایپ و یا آنالوگ هم اوپیاد هاست و تمامشان مشابه و مورفین عمل میکنن. مکانیزم عمل مورفین چی است؟ مورفین به اوپیاد ریسپتورها که همو میو ریسپتورها گاپا و دلتا بود و اونا در CNS در GI tract و urinary bladder وصل میشن و خاصیت آنالژیکا با وجود میارن. خب شما خواهد گفتن که در CNS خود درست از خاصیت آنالژیکا با وجود میارن، در GI tract چی میکنن؟ در سلاید های بعدی ما مطالعه میکنیم که در GI tract چون سموت مسل هستن لانگیتودینال سموت مسل ریلکس میسازه و امو سفنکتر مسئله کانسترکت میسازه، یعنی گفته میتونیم که موتالیتی جی ترکت کاهش میتن و مؤثر رکتل تقبض میتن و در یورینری بلادر هم به این شکل مؤثر یورینری را تقبض میتن تا اینکه احتباس ادرار به وجود بیاید. پس اگر یک شخصی از مورفین به خاطر قبل از عملیات استفاده میکنن، شما اکثرا دیده باشین در قبل از عملیات به مریضان فوله تطبیق میکنن، کاتتر فوله برش میکنن تا اینکه جریان ادرارش به یک پلاستیک وصل شوند، به یک خلطه وصل شوند. دلیلش اکثرا این است که او مریضان شاید در جریان عملیات
به شکل انستزیک یا به شکل آنالژزیک از یک اوپیاد استفاده کنند و اوپیاد باعث احتباس ادرار میشه و اگر او عملیات روی بطن صورت بگیره احتباس ادرار یک مشکل ساز است. به خاطر همو عملیات امکان داره ساحه دید عملیات کاهش بده. به مو دلیل یک فولیه برش تطبیق میکنن تا که ادرارش به شکل پاسیو بدون اختیار خود شخص جاری شود و داخل همو پاکت قرار بگیره. تاثیر دیگه مورفین است که بالای رسپتور کاپا که کاپا را گفتیم در دورسال هارون اسپاینال کورد موقعیت داره، دوج عمل میکنه، خاصیت اگونیستیک داره، به وصل میشه و افراز سابستانس پی را کاهش میتن. حالا شما میفهمین دیگه که با کدام مکانیزم افراز سابستانس پی را کاهش میتن. با همون مکانیزمی که مورفین میره بالای رسپتور اوپیاد خود وصل میشه و از دخول کلسیم جلوگیری میکنه. کلسیم وقت داخل نامد همو پی سابستانسی که در دورسال هارون نخا باید افراز شوه و به نیورون بعدی ساین اپ شوه، او افراز نمیشه، نیورون بعدی خبر نمیگیره، درد کاهش پیدا میکنه یا ای که درد از بین میره. و مکانیزم سومش است که از افراز اکسایتری ترانسمیترها که درد انتقال میتن جلوگیری میکنه. یعنی به می شکل که از پی سابستانس جلوگیری میکنه، در نواحی دیگر هم از نیوروترانسمیترهایی که اکسایتری هستند، فرض مثال گلوتامیت، از اونا جلوگیری میکنه. با مو مکانیزمی که کاهش دخول کلسیم است. روی فعالیت های مورفین گپ میزنیم که وقت مورفین تطبیق میشه کدام فعالیت ها نزد شخص موجود میآید. خاصیت اول که از آنالژزی است، یعنی ضد درد. ضد درد قسم به وجود میاره که درد آرام میشه اما کانشسنس یا هوشیاری وجود می داشته باشه. یعنی تفاوت آنالژزی با آنستزی ای است که در آنستزی اگر جنرال گرفته شود هوشیاری از بین میره، اما در آنالژزی فقط درد آرام میشه، هوشیاری وجود داره و مریض از درد آگاه هست. aware of the presence of pain. مریض از درد آگاه است. فرض مثال مریض میفهمه که درد در انگشتانم است، اما همو احساس یا همو درد برش ناخوشایند نیست. یعنی آنالژزی یک حالتی بود که درد راحت میساخت، بالای هوشیاری تاثیر نداشت، مریض میفهمه که درد در کجا است، فقط همو احساس برش ناخوشایند نیست، یک احساس عادی است برش. چرا؟ چون همو احساس یا انتقال نکرده یا ترشولد درد بلند رفته، او احساس فقط من حیث یک احساس آمده، من حیث درد نامده. مکانیزمش چی است؟ پین ترشولد در سپاینال کورد بلند میبره. با کدام مکانیزم؟ با اینی مکانیزم. مورفین میاد با اوپیاد ریسپتور وصل میشه، چینل پتاسیم باز میکنه، افزایش میده، پتاسیم بیشتر از حجره خارج میشه و حجره هایپر پولارایز میشه. حالا می گلوتامیت فرض مثال احساس درد آورده و حجره وصل میشه، حجره تنبیه نمیشه، یا اگر تنبیه میشه تنبیه جزئی میشه، یعنی تنبیهی که ما شما گفتیم احساس میشه اما احساس نامطبوع نیست. دلیلش چی است که تریشولد درد بلند رفت. پس حال باید درد بیشتر شود تا که شخص فکر کنه راستی من درد دارم. و حالت دومشی بود که امو احساس درد در دماغ متغیر میسازه یا تغییر میده. یعنی در دماغ یا آدمو CNS که میوریسپتور وجود داره، وقتی او تنبیه شوه با محالتی که GI کپلد است، یعنی با جی پروتین وصل شده، انهبیت میکنه و امو احساس درد نمیشه. در CNS درد احساس نمیشه. خاصیت دومش ایوفوریا یا خوشی کاذب است. یعنی آدم وقتی مورفین میگیره یک خوشی کاذب برش به وجود میاد، همون که میگن ناک ناک خنده میکنه. دلیلش این است که این نیورون هایی که دوپامین دارن اونا را دیس انهبیت میکنه، یعنی فعال میکنه، استیمولیت میکنه. انهبیشن یعنی غیر فعال، دیس انهبیشن یعنی فعال کردن. در کجا؟ در ناحیه ventral tegmental area.
شما میفهمین دوپامین یک انهبیتوری نیوروترانسمیتر است و در حالت نرمال انهبیت میکنه، نهیه میکنه اون نواحی مشخصه و همین مورفین وقت بتین اینا دوپامین خاصیت نهیه کنندهش نهیه میکنن. یعنی وقتی یک نهیه کننده را نهیه کنی در نتیجه تنبیه به وجود میاد. پس وقت تنبیه به وجود آمد دوپامین من حیث تنبیه کننده عمل میکنه یا دوپامین اصلا عمل نمیکنه، در نتیجه یک خاصیت ایوفوریا یا خوشی کاذب نزد شخص به وجود میاد که امو ناحیه که مربوط خوشی میشه ventral tegmental areas که در حالت نرمال توسط دوپامین این سایه نهیه میشه. اما وقت مورفین برش میتیم همین خاصیت نهیه کننده دوپامین نهیه میکنه، خاصیت تنبیه کننده به وجود میاد و یک خوشی کاذب نزد شخص به وجود میاد. اکشن یا عمل سوم مورفین بالای ریسپایریشن یا تنفس است. عمده‌ترین عملش هم همی است که باید بسیار متوجهش بود. چرا؟ چون باعث ریسپایراتوری دپرشن میشن یا همو دپرسن یا دپرس شدن تنفس، یا به الفاظ خلاصه یا ساده بگوییم که تنفس استاد میشه، تنفس امو عضله دیافراگم عمل نمیکنه. دلیلش چی است؟ دلیلش چی است که سنسیتیویتی یا حساسیت ریسپایراتوری سنتر که وجود داره در میدولا مقابل کربن دی اکساید کاهش پیدا میکنه. در حالت نرمال ما شما در فیزیولوژی خواندیم که تنبیه کننده تنفس کربن دی اکساید است، یعنی موجودیت کربن دی اکساید در خون باعث تنبیه ریسپایراتوری سنتر در میدولا میشه، در نتیجهش همو دیافراگم پایین میاد، ما شما شهیق میکنیم بعد از زفیر و همو کربن دی اکساید از خون میکشیم. اما همین مورفین چی میکنه؟ مورفین حساسیت ریسپایراتوری سنتر مقابل کربن دی اکساید کاهش میده. یعنی فعلا کربن دی اکساید در خون وجود داره اما همون ناحیه ریسپایراتوری ای را حس نمیکنه چون حساسیتش کاهش پیدا کرده. در نتیجه وقت حس نکرد او فکر میکنه که اصلا کربن دی اکساید وجود نداره، پس کربن دی اکساید که وجود نداشت من نباید عضله دیافراگم تقلص بدم. پس وقتی او کار صورت نگرفت تنفس صورت نمیگیره، ریسپایراتوری دپرشن با وجود میاد. در این حالت به مریض شما چی کنید؟ یعنی یک حالتی که یک مریض پیش شما میاین و شما او را میبینین که ریسپایراتوری دپرشن داره و تاریخچه میگیرین میگن که مواد مخدر استفاده کرده، شما در این حالت به مریض اکسیژن نمیتین. چرا؟ چون اکسیژن رول نداره. وقتی که خود ششها فعالیت نکنن، وقتی که عضله دیافراگم فعالیت نکنه، شما هر چقدر اکسیژن بتین مفید نیست. باید به مریض نالوکسان بتین. نالوکسان یک آنتیدوت مواد مخدر است که یک اسلایدهای بعدی مطالعه خواهد کردیم که مکانیزم عمل این قسمی است که فکر کنین این ریسپتور است و خود اوپیاد به این وصل شده. اگر شما نالوکسان تطبیق کنین از طریق آیوی در ظرف 30 ثانیه این میایه و خود اوپیاد را از ریسپتور دور میسازه و خودش به ریسپتور وصل میشه. یعنی حتی اون اوپیادی که به ریسپتور وصل است او را هم از ریسپتور دور میسازه و خودش به ریسپتور وصل میشه و وقتی که به اون ریسپتور خودش وصل شد سنسیتیویتی یا حساسیت ریسپایراتوری سنتر مقابل کربن دی اکساید دوباره بلند میره، ریسپایریشن دوباره به وجود میاد. این بستگی داره به دوز، یعنی اگر دوز کمتر بتین شاید نزد مریض ریسپایراتوری دپرشن موجود نبیاید، اما اگر دوز بلندتر بتین شاید ریسپایراتوری دپرشن از شخص به وجود بیاید. عمده‌ترین علت مرگ در اکیوت اووردوز ریسپایراتوری دپرشن تشکیل میده. یعنی وقتی که شخص به شکل حاد آنن مقدار زیادی از مورفین گرفته یا مقدار زیادی از اوپیاد را گرفته، نزد شخص ریسپایراتوری دپرشن به وجود میاد و باعث مرگش میشه. چون اگر آنن برش نالوکسان تطبیق نشه شما میفهمین وقت تنفس استاد بود دیگه شخص زنده مانده نمیتونه. و خوبیش دیگه است که با ازدیاد دوزها و وقتی که یک شخص به شکل مزمن همین مورفین میگیره تولرنس به وجود میاد. یعنی یک شخص است به 10 سال مورفین میگیره، نزد این شخص هیچ امکان نداره که ریسپایراتوری دپرشن به وجود بیاید. چرا؟ چون همون ناحیه ریسپایراتوری سنتر مقابل مورفین تولرنس پیدا کرده
و دیگه بالایش کار نمیکنه تا اینکه یک اوپیاد خطرناکتر از او را نگیره. به مو دلیل بعضا میگن که اول از سیگرت شروع میکنن، بعد از او آستا آستا بلند میرن. دلیلش همین است که پسان گزارشان نمیشه به یک سیگرت عادی. چرا؟ چون تولرنس به وجود آمده. دلیل سومش depression of cough reflex، اما رفلکس سرفه را کاهش میتن. شما سرفه را میفهمین از فیزیولوژی که وقتی یک الرژن، وقتی یک چیز اجنبی داخل سیستم تنفسی میشه، نواحی خاص وجود دارن که را حس میکنن که اون را به نام کف ریسپتورز یاد میکنن به شکل خلاصه، که اونا حس میکنن که یک چیز الرژن است و باید توسط سرفه کشیده شود. اونا میره حس میکنن، پیام میدن به کف سنتر در دماغ. کف سنتر دماغ دوباره به سیستم تنفسی پیام میده. سیستم تنفسی یک دیپ انسپایریشن میکنه، بعد از او یک فورس اکسپایریشن میکنه. شما وقت سرفه میکنین اول یک نفس عمیق میکنین، بعد از او به شکل فورس یا به شکل بالقوه اکسپایریشن میکنین، یعنی همون سلفر به وجود میارین تا اینکه همون چیزی که داخل سیستم تنفسی نشده او را خارج کنین، که البته یک مکانیزم دفاعی عضویت است. به همین شکل ما شما از بسیار از الرژن هایی که میگیریم روزانه نجات پیدا میکنیم. اما بعضا بدون از اینکه کدام الرژن وجود داشته باشد، بعضی دواها فرض مثال اس انهیبیتورها باعث تولید سرفه میشن، یا بعضا یک شخص کدام مرض انتانی می داشته باشه باعث تولید سرفه میشه که خود مو انتان من حیث یک الرژن عمل میکنه، که تا حد ممکن دکترها توصیه میکنن که سرفه را باید تداوی نکنین، به خصوص اگر یک حالت انتانی می باشه. چرا؟ چون سلفه به او مفید است، اما وقتی که سلفه فوق العاده زیاد میشه، حالت طبیعی نفر برهم میزنه، یا اینکه نفر در حالت عملیات است و یا بعد از عملیات است، خطر باز شدن کوکایش وجود داره. در اون حالت باید شما سرفه را متوقف بسازید، که این را توسط میشه که دواهای غیر نارکوتیک انجام بدین که مطالعه خود کردیم. فرض مثال دکسترومتورفان که یک مشابه به اوپیاد است اما اوپیاد نیست، که فقط امور ریسپتورهای سرفه را ناحیه میکنه، در نتیجه سرفه به وجود نمیآید. و یا که اگر توسط اونا نشد، توسط مواد مخدر یا اوپیاد را کنترل کنین. فرض مثال مورفین و کودین، اینا هر دویشان آنتی توسیف پراپرتیز دارن، یعنی ضد سرفه، اما بیشتر از کودین استفاده میکنن. چون ما بیشتر هم با شما گفتم 90% از این تخریب میشه، فقط 10% داخل عضویت جذب میشه، که 10% خاصیت ضد درد هم داره، خاصیت آنالژیک هم و خاصیت آنتی توسیف هم داره. و باید گفته شود که ریسپتورهایش متفاوت است. چرا؟ چون این میره به ریسپتورهای کاف وصل میشه، به ریسپتور آنالژیک که همون میو و کاپا و دلتا بود به اونا وصل نمیشه، بلکه به ریسپتورهای سرفه وصل میشه و به اون شکل سرفه را ناحیه میکنه. تاثیر مورفین بالای اسموت مسلز چی است؟ ما پیشتر اشاره کردم که عضلات لانگیتودینال که وجود دارن اونا را ریلکس میسازه، و عضلاتی که سرکولار هستند که بیشتر در سفینکتر مسل هستند اونا را کانستریکت میکنن. یعنی شما میفهمین جاهایی که عضلات ملسا وجود دارن یا به شکل سرکولار موقعیت دارن یا به شکل لانگیتودینال. وقتی لانگیتودینال باشن اینا فرض مثال در اما باعث حرکات پریستالتیک میشن، یعنی حرکات پریستالتیکی که در اما وجود داره او را لانگیتودینال اسموت مسلز کنترل میکنن. پس وقتی اینا ریلکس شون، شما فکر میکنین که باید موتالیتی یا حرکات پریستالتیک جی ترکت کاهش پیدا کنه. و سرکولار مسلز در کجا هستن؟ سرکولار مسلز بیشتر در سفینکتر هستن، ناحیه که سفینکتر وجود داشته باشه. فرض مثال در رکتال سفینکتر که امورا تقبض میتن یا کوچک میسازن، در نتیجه هم جی موتالیتی کاهش پیدا میکنن، هم رکتال سفینکتر کاهش پیدا میکنه. اگر کسی از پیش ما سوال میکنه که مورفین یا اوپیاد بالای سیستم معده ما چه تاثیر داره، شما میگین که باعث کانستیپیشن یا قبضیت میشه. چرا؟ چون هم جی موتالیتی را کاهش میده و هم رکتال سفینکتر را تقبض میده. بالای چشم چه تاثیر داره مورفین؟ باعث مایوزس میشه.
ما شما در سیستم اتونوم هم خواندیم که مایوزیس در پاراسمپاتیک به وجود میاد یا کوچک شدن حدقه. حدقه به شکل پن پوینت میشه یا سر سنجاق. ببینید در این تصویر حدقه نفر کوچک شده، مایوزیس کرده یا سر سنجاق. کمی بسیار وصفی است به مورفین. وقتی میگن پن پوینت پوپیل، شما دفتن فکر میکنین که ناشی از اوپیاد است و این از طریق استیمولیشن کاپا و میوریسپتر به وجود میارن که علتشان همون است که عضلات اسفنکتر چشم که حدقه را کنترل میکنن او را کانستریکت میسازه. وقتی کانستریکت ساخت مایوزیس به وجود میاره. این به خاطر تشخیص بسیار زیاد مهم است. چرا؟ چون فرض مثال شما اگر در بعضی ویدیوها دیده باشین وقتی پلیس از طرف شب مخصوصا موتورها را استاد میکنن در چشمش گروپ مندازن که مثل دکتر وارد چشمش هم میبینن. او این چیش نمیبینه که آیا چشمش رفلکس داره یا خیر، بلکه میبینه که در چشمش پن پوینت پاپیل است یا خیر، یعنی امو حدقه چشمش مایوزیس کرده یا خیر. وقتی مایوزیس کرده بود امو پلیس میفهمه که این نفر از مواد مخدر استفاده کرده. و دلیل دومیشی است که شما توسط امی پن پوینت پاپیل میتونین که کوما و ریسپیراتوری دیپریشن هم تشخیص تفریقی کنین. چون اگر کوما و یا ریسپیراتوری دیپریشن ناشی از کدام عامل دیگری به وجود بیاید، تو مایدرازیس یا دایلیشن آف پوپیل صورت میگیره. چون همون سیستم سمپاتیک تنبیه میشه باعث مایدرازیس میشه. اما اگر ناشی از مورفین به وجود بیاید مایوزیس به وجود میاد. فرض مثال شما در اتاق عاجل هستین، یک مریض به شما میآید در ریسپیراتوری دیپریشن است و شما کدام نفر هم نمیبینین که از او پرسان کنین که مریض چی گرفته که تو شد یا کدام حادثه صورت گرفت که تو شد. آنان چشمش میبینین. اگر دیدن که مایوزیس وجود داره شما دفعتاً به مریض آی وی نالوکسان تطبیق میکنین و مریض جور تیار میشه. چون شما میفهمین که مایوزیس تنها توسط مورفین و یا اوپیات به وجود میاد. اما اگر شما مایدراز دیدین باز باید در جستجوی عوامل دیگری شوین که باعث ریسپیراتوری دیپریشن شده. کار سوم یا عمل سوم مورفین امیزیس است یا استفراغ یا دلبدی که توسط تنبیه مستقیم CTZ یا کیمو ریسپتور تریگر زون که در ناحیه پوستریما قرار داره میشه و باعث وومیتینگ میشه که این بخش ما شما در فارماکولوژی جی آی مطالعه خواهد کردیم. اما باز هم میگیم که یک ناحیه وجود داره به نام کیمو ریسپتور تریگر زون، یعنی ریسپتوری هستند که توسط مواد کیمیایی تنبیه میشه و تریگر زون است، یعنی تریگر میکنه، فعال میسازه چی را؟ وومیتینگ سنتر، وومیتینگ و در نتیجه وومیتینگ موجود میاد که مورفین مستقیما بالای امی سی تی زاید عمل میکنه و دلبدی را به وجود میاد. در جی آی ترکت کانستیپیشن به وجود میاره. گفتیم که با کدام مکانیزم جی آی موتالیتی را کاهش میده و تون خود انتستینال سرکولار مسئله افزایش میتن چون را کانستریکت میکنه و تون انال سفنکتر هم افزایش میده. تون هم امو شخی مانو میده و اصطلاح ما شما وقتی یک عضله شخ باشه یعنی عضله متقلص است، وقتی عضله نرم باشه تونش کمتر باشه یعنی عضله ریلکس است. و دوم بایلری ترکت پرشر افزایش میتن، یعنی امو طرق صفراوی را فشارش افزایش میتن. با کدام مکانیزم؟ به دو دلیل. یکی که از طرف بالا گال بلادر متقلص میسازن، چون شما ببینین یک گال بلادر اگه باشه طبعا در پایینش بایلری ترکت است تا که به ناحیه مشخصه اما میرزه. از طرف بالا همی گال بلادر متقلص میسازن و از طرف پایین سفنکتر خود بایلری ترکت متقلص میسازه. پس ببینین وقتی از پایین هم راه تنگ شده باشه و از بالا هم یک فشار بیاید طبعا دیگه فشار داخل همی ترکت افزایش پیدا میکنه. پس یک نفر که مشکل در طرق صفراوی خود داشته باشه مثلا کولانژیکتازیس تا اون نمیشه که شما مورفین من حیث یک آنالژیک توصیه کنین. دلیلی که ما عکس العمل ها یا عمل های مورفین میخوانیم این است که شما درک کنین که در کدام حالت میتونین تطبیق کنین و در کدام حالت تطبیق
نمیتونید. فرض مثال در افغانستان شاید وجود داشته باشه و در بعضی کشورهای دیگه هم هست، یک نفره که اسهال داشته باشه به اون مورفین یا مواد مخدر میتن به شکل عادی و دلیلش هم هست که باعث کانستیپیشن میشه و امو مشکل اسهالش رفع میسازه یا که سایر کارهایی که انجام میدن و شما میفهمین از این بخش باید یاد بگیرین و در فکرتان باشه تا که عمل کرده بتونید. در اینجا در بین درس یک سوال آوردیم. در اینجا گفته که یک نفر 20 ساله انتراوینس هیروئین گرفته. هیروئین یکی از قوی ترین مواد مخدر است که داخل CNS هم میشه و در این نفر کانستیپیشن به وجود آمده. یک CT اسکن گرفتن، دیدن که مواد غایطه در کلون و در رکتومش موقعیت داشت و از شما سوال کرده که هیروئین باول متلتین انهبیت میکنه از طریق کدام یک از میکانیزم های زیل، یعنی کدام آخذه را یا تنبیه میکنه یا نهیه میکنه تا ای که باعث کانستیپیشن میشه. شما میفهمین که نهیه کننده نیست، تنبیه کننده است، یعنی باعث تنبیه آخذه میشه. خب باعث تنبیه کاپا رسپتور میشه یا میو رسپتور؟ جوابش هست که باعث تنبیه میو رسپتور میشه، چون کاپا رسپتور در دورسال هارون نخاع موقعیت داشت و افراز پی سابستانس کاهش میداد، اما میو رسپتور در CNS وجود داشت که پرسپشن یا درک درد کاهش میداد. در جی آی موتالیتی وجود داشت که جی آی موتالیتی را کاهش میداد و در خود بلادر موقعیت داشت که اسفنکترش متقلص می ساخت و باعث احتباس ادرار می شد. عمل سومی مورفین کاردیوواسکولار است یا قلبی وایی. بالای سیستم قلبی وایی تاثیر میکنه مورفین. در دوز پایین موثر نیست، کدام تاثیر نداره، اصلا کدام مشکل ایجاد نمیکنه، اما در دوزهای بلند اگر استفاده میشه باعث هایپوتنشن میشه، یعنی فشار کاهش میتن. چرا؟ چون باعث وزو دایلیشن میشن. البته وزو دایلیشنی که مورفین به وجود میاره مربوط به آخذه MC و یا بیتا 2 نیست، بلکه همو مشخصات خودش که داره، از طریق همو باعث وزو دایلیشن میشه و همچنان باعث برادی کاردیا میشه، یعنی حرکات قلب هم کاهش میده که یا مربوط آخذه خودش یا متاثرات خودش میشه، مربوط آخذه M2 نمیشه. شما در کتاب خواندین که در حالتی که هد تراوما یا صدمه سر و یا هم سیور برین اینجوری یا یک حالت شدید صدمه دماغ یا ای که بلند رفتن فشار داخل قلب وجود داشته باشه، شما از مورفین و یا از سایر اوپیات‌ها استفاده کرده نمیتونین. دلیلش چی است؟ دلیلش این است که وقتی ریسپایرتری دپرشن به وجود میاد و کاربن دی اکساید تجمع میکنه، کاربن دی اکساید حالا خارج نمیشه، اکسپایرشن صورت نمیگیره، کاربن دی اکساید در خون باقی میمانه. همین کاربن دی اکساید باعث دایلیت شدن سربرال وزلز میشه، یعنی مویایی که دماغی را دایلیت میسازه. چون دی اکساید است، شما میفهمید نایتریک اکساید باعث وزو دایلیشن میشد، کاربن دی اکساید هم به این مکانیزم یکم متفاوت‌تر باعث سربرال وزل دایلیشن میشه که وقتی سربرال وزل دایلیشن صورت گرفت فشار داخل قلب بلند میره. یعنی یک نفر که فشار قلب بلند داره شما برش مورفین میدین، مورفین ریسپایرتری دپرشن به وجود میاره، کاربن دی اکساید زیاد باقی میمانه، کاربن دی اکساید باعث سربرال وزو دایلیشن میشه، فشار داخل قلب دیگه هم بلند میره. یا که یک نفر هد تراوما داره، در اون نباید فشار داخل قلب بلند بره، چون امکان داره تراوما را بیشتر بسازن، اما مشکلی که وجود آمده یا اما صدمه که وجود آمده او را بیشتر بسازن. اما اگر شما یک مورفین یا اوپیات برش بدین صدمهش بیشتر میشه. پس به می دلیل در هد تراوما خلاصه در مشکلات دماغی و عصبی و تراوماهایش مورفین و سایر اوپیات ها مزاد استطباب هستند. بالای افراز هستامین هم رول داره که وقتی مورفین میدیم هستامین از مستسل، چون شما میفهمین مستسل ذخیره‌گاه هستامین است، از او افراز میکنه و هستامین شما میفهمین که در التهاب رول داره و باعث یورتیکاریا یا پت یا مخارش که میگیم سویتینگ یا
عرق ریزی و وضع دایلیشن میشه که امو هایپوتنشنی که ناشی از های دوز مورفین به وجود می آمد مربوط میشه به وضع دایلیشنی که ناشی از هستامین به وجود میاد و باعث برانکو کانسترکشن هم میشه. امی هستامین از طریق آخذه مشخصی که در برانکاس ها داره باعث برانکو کانسترکشن میشه. به همین دلیل وقتی که یک نفر مقابل یک چیز حساسیت میکنه اگر جدی باشه باید برش برانکو دایلیتور داده شود چون هستامین برانکو کانسترکشن به وجود میاره و تنفس کمتر میسازه. به همین دلیل نفری که استما داشته باشه با اون نفر مورفین یا اوپیات باید با احتیاط تطبیق شود چون استما خودش برانکو کانسترکشن داره. اگر مورفین بتین مورفین هستامین افراز میکنه، هستامین میره برانکو کانسترکشن به وجود میاره یعنی حالت مریض بدتر میشه. با خاطر یاد گرفتن یا میشه که یک چیز جالب یاد بگیرن اما پودریا رو دیده باشین دائم دست خودم میخورن و جان خودم میخورن دلیلش همون هستامین است که هستامین افراز میشه. کار دومش بالای هورمونا است که هورمونا رو افراز میکنن. گروت هورمون افزایش میده، پرولاکتین زیادتر افراز میکنه و EDH هم افزایش میده. یعنی امو احتباس ادراری که نزد یک مریض که یا یک نفر دیگه اوپیات گرفته باشه دو دلیل داره. یکی ای که مؤثره خود بلادر تقلص میکنه و دوم هم هورمون EDH افراز میشه یعنی آنتی دیورتیک هورمون افراز میشه که آنتی دیورتیک هورمون شما میفهمین با نام وازوپرسین هم یاد میکنن از طریق آخذه ویدو در کلکتینگ داکت عمل میکنه و باعث نهی ادرار میشن و ای که گروت هورمون و پرولاکتین افزایش میتن اینها مربوط به تاثیرات خودش و رسپتورهای خودش میشه. بالای لبور یا بالای ولادت هم مؤثر است و یا تاثیرگذار است که سکند استیج یا استیج دومی لبور را پرولانگ میسازه یا طویل میسازه. سکند استیج ولادت طویل میسازه. با کدام دلیل؟ به دلیلی که استرنج یا قوت و دیوریشن یا مدت فریکونسی تقلصات رحم کاهش میده. چون در استیج دوم ولادت شما میفهمین رحم به شکل منظم تقلص میکنه. استیج اول زمان است که به شکل غیر منظم تقلص های رحم صورت میگیره و استیج دوم لبور زمان است که رحم به شکل منظم و با یک فریکونسی زیادتر تقلص میکنه تا اینکه باعث ولادت شود. اما یک نفر اگر از اوپیات استفاده کنه و یا مواد مخدر دیگه اما استیج دو به تعویق میفته. چرا؟ چون رحم هم آهسته تقلص میکنه، هم کمتر تقلص میکنه و هم ضعیف تقلص میکنه.